خب سلام کاویان هستم از 7 لرن. بریم سراغ این جلسه. میخوایم یه مقداری در مورد بحث آمار صحبت کنیم، ولی این بار آمار تفسیری. در مورد آمار توصیفی یه مقداری صحبت کردیم، نمونه های مختلف و کاربرد هایی که میتونست داشته باشه رو با هم دیگه دیدیم. معمولا از کتابخونه پانداز یا سایپای یا کتابخونه نامپای استفاده میشه و با استفاده از این کتابخونه ها میتونید خلاصه سازی داده ها رو توی قسمت descriptive statistics یا آمار توصیفی داشته باشید، چیزی که توی Xmind هم در موردش صحبت کردیم. دقیقا همین بود. وقتی که ما میخوایم داده ها رو بفهمیم، یا میتونیم از آمار استفاده کنیم یا از ویژوالایزیشن، که ما در مورد descriptive statistics یا آمار توصیفی صحبت هامون رو کردیم. البته باز هم ممکنه در آینده یه سری مثلا جلوتر توی مثلا بخش مدلینگ یا اِوالویشن برگردیم و یه سری از این مباحثی که توی دیسکریپتیو استاتیستیکس گفتیم رو شاید کمی تکمیل ترش هم بکنیم. یعنی مثلا به توضیح های جدید تر مثل توضیح خی2 یا خی اسکوئر یا توضیح F برسیم. بعد توضیح F جزو خب توضیح های آماریه دیگه، برمیگردیم اینها رو یه کمی تکمیل ترش میکنیم. ولی به صورت کلی در مورد مباحثی مثل گشتاوردهای آماری، همبستگی آماری و توزیع های آماری، که البته فکر کنم نوشتم distributions، بله، توزیع های آماری صحبت کردیم و الان میخوایم بریم سراغ inferential statistics یا آمار تفسیری. ببینیم این قسمت چیه و چطوری آمار تفسیری میتونه توی فهم داده ها و همچنین حل یک سری از مسائل به ما کمک بکنه. فرض کنید یک شخصی میاد ادعا میکنه که من یه دارویی ساختم و این دارو روی بیماران کرونایی تأثیر داره. یه شخصی ادعا میکنه که این دارو روی بیماران کرونایی تأثیر داره. اولین کاری که باید بکنیم، باید ازش بپرسیم که داروت رو آیا تست کردی یا نه. خب طبیعتا میگه بله، مثلا چند نفر کرونا داشتن، مثلا 7 نفر کرونا داشتن، اومدن پیش من این دارو رو خوردن و 6 نفرشون خوب شدن. اگه یه همچین چیزی رو به شما بگه، آیا شما قبول میکنید که این دارو تأثیر گذار بوده روی بیماری کرونا یا نه؟ طبیعتا نباید قبول کنیم. چرا؟ چون تعداد آزمایش ها، تعداد افرادی که انتخاب کرده برای آزمایش اینجا خیلی کم بوده. باید یه تعداد مناسبی بر اساس جمعیت کل برای آزمایش انتخاب کنه که حالا در مورد این تعداد مناسب جلوتر صحبت میکنه. فرض کنید حالا تعداد مناسب رو پس رفته گرفته، مثلا 1000 نفر رو، که این عدد 1000 رو جلوتر میگم، 1000 یا بالاتر رو میگم چه شکلی باید به دست بیاریم. حالا فرض کن مثلا رفته روی 1000 نفر که بیماری کرونا داشتن، این داروش رو تست کرده. شخص مدعی رفته داروش رو روی 1000 نفر تست کرد. 1000 نفر کسایی که بیماری کرونا داشتن. فرض کن دارو هم اینه، مثلا دی. از این 1000 نفر مثلا بعد از یک مدت زمان معقولی، مثلا بعد از 2 هفته، دیدن 800 نفر خوب شدن. 800 نفر خوب شدن و 200 نفر مثلا خوب نشدن یا فوت کردن. پس چی شد؟ دارو رو داده به این 800 نفر، 800 نفری که دارو در واقع داده به 1000 نفر، 800 نفرشون خوب شدن و 200 نفرشون خوب نشدن. آیا میتونیم نتیجه بگیریم که دارو 80% تاثیر داشته؟ آیا میتونیم نتیجه بگیریم که این دارو 80% تاثیر داشته؟ خیر. چرا؟ اینجاست که بحث A/B تستینگ وارد میشه. میگه آقا ما هیچ وقت نباید به یک مجموعه اعتماد کنیم و به صورت دیفالت
به هیچ مجموعه تکی اعتماد نداریم. به صورت پیش‌فرض به هیچ مجموعه تکی، یعنی تک مجموعه، اعتماد نداریم. باید چیکار کنیم؟ باید یه مجموعه دیگه، یعنی 1000 نفر دیگه، 1000 نفر دیگه رو اینجا بسازیم. 1000 نفری که اینا بیماری کرونا دارن ولی دارو نگرفتن. ببینیم از این 1000 نفری که دارو نگرفتن چند درصدشون خوب شدن. حالا برای اینکه تأثیر روانی دارو هم که یک چیز اثبات شده است این رو هم از بین ببریم، میتونیم یه داروی الکی به اینا بدیم. مثلا به این 1000 نفر گروه B، اینا گروه A ان، اینا گروه B ان. به این 1000 نفر گروه B بیایم یه داروی الکی، یعنی دارویی که میدونیم تاثیر نداره ولی بهشون نمیگیم داروی الکیه، به اینا میگیم یا دارویی که مثلا واقعیه. یه داروی الکی بهشون میدیم، مثلا آب مقطر بهشون میدیم، هرچی بهشون میدیم، میخورن که تاثیر روانی دارو از بین بره. یعنی هر تأثیری که 1000 نفر A میگیرن 1000 نفر B هم بگیرن. اوکی، به این 1000 نفر B که بیماری کرونا دارن داروی الکی رو میدیم، یعنی دارویی که میدونیم تاثیر نداره رو میدیم. مثلا میبینیم که از این 1000 نفر 900 نفرشون خوب شدن. 900 نفر از این 1000 نفر خوب شدن. یعنی چی؟ یعنی داروی اصلی ما نه تنها این داروی مورد ادعای مثلا اون شخصی که ادعا کرده داروی کرونا رو ساخته، اون داروی دی نه تنها باعث نجات جون 800 نفر نشده، بلکه 100 نفر رو هم احتمالاً کشته. 100 نفر رو هم احتمالاً کشته. چرا؟ چون کسایی که اصلا دارو نخوردن به خاطر مثلا شرایط ایمنی بدن یا حالا هر چیز دیگه ای، از 1000 نفرشون 900 نفرشون خوب شدن. خب این 900 نفری که خوب شدن چه شکلی خوب شدن؟ مثلا استراحت کردن تو خونه یا همون خوراک عادی خودشون رو داشتن، سیستم ایمنیشون مثلا تونسته کمکشون کنه و از 1000 نفر 900 نفر نجات پیدا کردن. از 1000 نفر 900 نفر نجات پیدا کردن. ولی اینجا از 1000 نفر 800 نفر نجات پیدا کردن. پس احتمالاً این دارو نه تنها باعث خوب شدن نشده، یعنی باعث بهبود تعداد بیشتری از افراد نشده، بلکه 100 نفر رو احتمالاً کشته در واقع این داروه. خب اول یک نکته رو بعد در نظر بگیریم. این 1000 نفری که توی گروه A ان و 1000 نفری که تو گروه B ان باید رندوم از کل جامعه انتخاب شده باشن. مثلا اگه ما دارو رو داریم روی کل آدمای ایران در واقع میخوایم تست کنیم، باید به صورت رندوم 1000 نفر از کل ایران رو انتخاب کنیم، رندوم بذاریم تو گروه A. دوباره رندوم 1000 نفر رو از کل ایران انتخاب کنیم بذاریم تو گروه B. چرا؟ به خاطر اینکه اگر رندوم انتخاب کنیم، تمامی رندوم به تعداد کافی انتخاب کنیم، تمامی افرادی که تو گروه A هستن ویژگی هاشون شبیه گروه B میشه. یعنی مثلا نسبت زن به مرد توی گروه A و گروه B برابره. میانگین سن گروه A با میانگین سن گروه B برابره. اینو کاملا میتونیم تصور کنیم دیگه. مثلا فرض کنیم ما 1000 نفر رو رندوم از ایران انتخاب کنیم بذاریم تو گروه A، 1000 نفر دیگر رو رندوم انتخاب کنیم بذاریم تو گروه B، میانگین سن گروه A و میانگین سن گروه B برابره. این که دیگه مشخصه. البته به شرط اینکه تعداد کافی باشه که حالا در مورد تعداد سمپل کافی یا تعداد نمونه کافی جلوتر صحبت میکنیم. بقیه ویژگیش هم همینطوره. مثلا کسایی که تو گروه A ان به صورت میانگین مثلا ایمنی بدنیشون برابره با کسایی که تو گروه B ان. این که یک نکته بدیهیه توی آمار و ما از این قاعده در واقع داریم استفاده میکنیم تا بفهمیم که آیا فلان دارو تاثیر داشته یا خیر.
پس حتما باید A-B تست رو برای پیدا کردن رابطه علت و معلولی در واقع داشته باشیم و حالا یک همچین کاری رو معمولا باید توی آزمایش هامون انجام بدیم. حالا فرض کنید که گروه A یعنی کسایی که داروی واقعی رو خوردن 800 نفر از 1000 نفر خوب شدن. گروه B یعنی کسایی که داروی مثلا الکی رو خوردن 700 نفر از 1000 نفر خوب شدن. 700 نفر از 1000 نفر خوب شدن. آیا میتونیم نتیجه بگیریم که داروی A 10% بیشتر از داروی B در واقع 10% تاثیر مثبت داشته؟ چون اینجا داروی B که نداریم، در واقع این یه داروی الکی. آیا میتونیم نتیجه بگیریم که همین داروی D که دادیم به گروه A 10% باعث بهبود بیماری شده؟ آیا میتونیم یه همچین نتیجه ای رو بگیریم؟ میتونیم نتیجه رو بگیریم ولی نه الزاما همیشه. در واقع اینجا باید بریم ببینیم که آیا این فاصله بر اساس شانس بوده یا نه. بر اساس شانس بوده یا نه. چون بالاخره به خاطر نمونه گیری که داریم انجام میدیم ممکنه یک اختلاف جزئی بین گروه A و گروه B رخ بده. حالا میخوایم ببینیم آیا این اختلاف جزئی بر اساس شانس بوده یا نه. این کاریه که باید با استفاده از شبیه سازی های آماری یا حالا روش های دیگه که توی این بخش میخوایم در موردش صحبت کنیم، یعنی اینفرنشال استاتیستیکس، باید بفهمیم که این 10% این تفاوت، این اختلاف آیا بر اساس شانس بوده یا نه. ببینید بخوایم یه مقداری قضیه روشن‌تر کنیم، مثلا فرض کنید شما 100 نفر آدم دارید توی یک کلاس، 100 نفر دانشجو داریم. شانسی اینا رو بیایم به دو گروه تقسیم کنیم. میانگین نمرات این دو گروه باید با هم دیگه برابر بشه دیگه، درسته؟ گروه A و B گفتیم مثل طبق اون قانون بدیهی میانگین اینها باید با هم برابر بشه، ولی حدوداً باید با هم برابر بشه. یعنی ممکنه بعضی وقتا به خاطر شانس، چون رندوم داریم انتخاب میکنیم دیگه، به خاطر پدیده شانس یا چانس و به خاطر رندومنسی که داریم انتخاب میکنیم، مثلا میانگین گروه A، میانگین دانشجوهای گروه A، میانگین نمرشون بشه 18.7 میانگین نمرات گروه B مثلا بشه 18. ما اینجا چون رندوم انتخاب کردیم میدونیم این 70% یعنی همون 0.7 اختلافی که اینجا گرفتیم بر اساس شانسه. چرا؟ چون رندوم انتخاب کردیم، یعنی گروه A و B رو ما رندوم انتخاب کردیم، پس این اختلاف بر اساس شانسه، درسته؟ یه همچین پدیده شانسی ممکنه توی آزمایش‌های AB یا همون AB تستی که اینجا ما الان داریم انجام میدیم توی برخی از آزمایش‌ها به وجود بیاد. و برای اینکه مطمئن بشیم که این 10% یا این اختلافی که بین گروه A و B گرفتیم بر اساس شانس نیست، باید بریم آزمون‌های آماری انجام بدیم. و اینطوریه که AB تست ما AB تست صحیحی میشه. پس یه بار دیگه میگم، یه ریکپ کلی بکنیم. ما توی اینفرنشال استاتیستیکس دنبال رابطه علت و معلولی هستیم. رابطه کازیشن، علت و معلولی، کاز یا رابطه علیت. دنبال رابطه علت و معلولی هستیم. میخوایم ببینیم آیا یک عنصر روی یک مجموعه تاثیرگذار هست یا نه. مثلا اینجا میخوایم ببینیم یک دارو روی یک مجموعه تاثیرگذار هست یا نه. مجبوریم چیکار کنیم؟ دو تا مجموعه بسازیم، مجموعه A و مجموعه B. معمولا به این مجموعه A مجموعه کنترل هم میگن، گروه کنترل، و گروه B هم میشه گروه تست.
میایم دارو رو به گروه کنترل یا گروه A میدیم، بعد یه داروی الکی هم مثلا به گروه B میدیم. همون کاری که مثلا توی واکسن ها دارن انجام میدن، وقتی میخوان واکسن آزمایش کنن همینطوری آزمایشش میکنن. بعد یه اختلافی ممکنه به دست بیاد. اگه اختلاف به دست نیاد که هیچ. اگه گروه A کمتر از گروه B هم باشه که دیگه هیچ، یعنی اصلا این دارو باعث مرگ و میر شده، ممکنه باعث مرگ و میر شده باشه. اگه A بیشتر از B بشه، یعنی تعداد آدمایی که مثلا تو همین مثال خوب شدن بیشتر از توی گروه A بیشتر از گروه B باشه، یه اختلافی به دست میاد. ما میخوایم مطمئن شیم که این اختلاف بر اساس شانس نیست و برای این کار باید بریم سراغ آزمون‌های آماری. اینجا میخوایم در مورد آزمون‌های آماری صحبت کنیم. آزمون‌های آماری هم یه همچین کاربردی رو دارن، در واقع میتونن A/B تست ما رو پروف کنن، میتونن A/B تست ما رو اثبات کنن. هم یه همچین کاربردهایی دارن، هم حالا میبینیم جلوتر توی بحث‌های یادگیری ماشین و دیتا آندرستندینگ اونجا هم به ما میتونن کمک کنن. با این مقدمه بریم سراغ کد و شروع کنیم به کد زدن تا بتونیم یک آزمون آماری رو انجام بدیم. فعلا تا جلسه آینده، خدا نگهدار.